احیای دوستی. زیناو تاریخ احیا شد، همه دنیا گلستان شد، که یک خلق و دو ملت باز با یک عهد و پیمان شد. ادامه دوستی ما را بس از عهد کهن باشد و پیوند ازبکستان باز هم با تاجیکستان شد. بخارا را مقام باختر مفتون کند امروز، خجند باستان رمز سمرقند نیاگان شد. بکرده رشته هامان کار کرده پخته ها پیوند، زقوقند کهن محکم روابط تا برشتان شد. میان این دو ملت بعد از این حرف جدایی نیست. سفر از راه ترمیز تا به ختلان باز گردان شد. دوام راه ابریشمی چین است اطلس و ادرس، پیام وادی فرغانه تا مرز زرافشان شد. چو خط سیر دوشنبه تاشکند امروز بگشاده، فضای هر دو کشور بینگر اکنون ماه تابان شد. رسوم و عرف و آیین، عادت و فرهنگ ما یک هست، بسا دو لفظ و یک معنی چه ارزش ها نمایان شد. مسیر دوستی با شاعران و ناصران روشن، ز جامی و نوایی خانه آثار احسان شد. زلیخا و یوسف جامی از عشاق میگویند، جهان لیلی و مجنون نوایی را ثناخوان شد. اگر حافظ گذر سازد سمرقند و بخارا را، دو سرخند و دو خرمایش ببیند زیب دندان شد. حبیب شاه زنده میرسید پور همدانی، دری فرهنگ احیا از برای اهل عرفان شد. چی بخت پنج رود اکنون بشد همبال با ارگود، کجا آن رودکی گوید عصا پیوند انبان شد. یک آب و یک هوا و یک زمین یک آسمان داریم، رصدگاهی اولوبک بام دنیا چشم کیهان شد. ز آبی رود و دریاها بیاشامیم ما با هم، ز ناب نارک و راغون چراغ هر دو رخشان شد. نوای مطربان رخشان فضای هر دو کشور کرد، صدای شش مقام و کرنه و دف باز چندان شد. کند این دوستی دور از دیار آزرده حالی را، بهای خلق این مرهم به هر یک درد درمان شد. گذرگه ها کشاده دوستی ها را برافزوده، بدیده این همه هر یک ز شادی بلکه گریان شد. نشاط کودکان کرده هوای تیره را روشن، گل و باغ و چمن تازه ز فیض ابر نیسان شد. برابر مشکلات مرز اکنون حل و فصل یافت، سندهای دو صدر اجرا همه از روی وجدان شد. همه خویش و تبار هستند از یک اولاد اجدادی، روادید از میان رفت، آمد و رفت امر و فرمان شد.
فزاید گردش مال و تجارت، پول و هم اسعار، همه محصول ارزان شد، برای کار دهقان شد. سندها جمله آماده برای رشد دو کشور، همه امضای حجتها برای در اعلان شد. کشاده راهها پلها به چار اطراف بس آزاد، سر از ما سیر سیاحان زمرزد تا بدخشان شد. یقین همسایه نزدیک باشد به ز خویش دور، نکوکاری و صلح و مهر بین از روی قرآن شد. میان این دو ملت آتش کین دشمن افروخته، بد و بدخواه بین محو عصای دست چوپان شد. ز این اقدام ها کامی رقیبان تلخ می گردد، کیاران شادمان در لانه بدخواه عصیان شد. پذیرفتند پیمانی برادر خلق را یک سر، دعا گفتند مردم عاقبت نومید شیطان شد. ببو و نکهت نوروز دو ملت به هم آمد، چو سر این شادی مردم عجب تاریخ دوران شد. غم دل در میان مردمی عادی نمان اکنون، همه پیوند دلها این همه از بحر انسان شد. صمیمانه بگویم خوش کلیپسیز ای عزیز دوستلر، به هم دیگر دو ملت عاقبت مهمان و میزبان شد. نهانی راست گو کی شد سببگار همین اقدام، مددگار صدر دو کشور به امر و نظر یزدان شد.